اینا بنویسیم، یه انجام بدیم، کامل انجام بدیم. کنترل سی کلیر PHP آرتیزان make a request و create about request. خب به ولیدشنش جنریت شد، ایناشش این رو پاک بکنیم، ایشون بشه true و اینم بشه false. بیایم بنویسیم که یه متغیر دارم به نام فونت، میخوام چه چیزایی داشته باشه، required باشه و برگردم به یه ماکسش هم نهایتا 40 پیکسل. مینش من خودم تو اینجا تعریف میکنم، برمیگردم میگم که توی نامبر برمیگردم میگم مینت 10 ماکس 40، یعنی در واقع کاری کردم این تایپش رو نامبر گذاشتم، تایپ این رو نامبر گذاشتم، حواستون باشه. عددی گذاشتم، گفتم مین 10 باشه، یعنی کمتر از 10 نرو، تکست بذاری نمیتونی محدودش بکنی. ماکس هم گفتم بیشتر از 40 تا نرو، ولیوش هم میذارم 10 تا که اگه طرف نخواستم در واقع نمیدونست چه فونت سایزی بذاره خودش به صورت بای دیفالت فقط 10 قرار بیاره. 10 کم 16. خب به این شکل در واقع قرار دادم، فقط توی این ریکوست یه ماکسیمومش رو این قرار دادم. بعد اون یکی هم که بود کالر هم همون ریکوایردش بستش، فقط ریکوایر بشه، چیز دیگه نمیخوام روش ببندم چون خود هکسه. یکی هم که از about هم که بیاد بشی باید و یه بیتوین هم بذاریم براش بین 10 تا 1500 و در نهایت پابلیک فانکشن میسیج اگه یادتون باشه، میسیجز و این باید ممکنه پاک بکنیم خودم بنویسیم. برمیگردم میگم فونت یه ریکوایر داره، برمیگردم میگم مقدار فونت الزامی باشه، فونت دات در واقع ماکس میگم مقدار بیشتر از 40 پیکسل نباشه. یه دونه هم هست کالر مقدار ریکوایر و برمیگردم میگم که مقدار رنگ الزامی باشه و مقدار در واقع about dot required برمیگردم میگم که مقدار درباره ما الزامی باشه و about مقدار میگم که مقدار about بین 10 تا 1500 کاراکتر باشه. همچین چیزی هم نوشته دیگه، حالا چیزی سختی نیست. میام تو about و create about request. خب اینجا رو نوشتم، آره من تست کردم اندازه که به شما میگم یادم رفت. خب یعنی نیو about میکنید و فونت about و ریکوست about کالر و کالر و about و about سیو و یه فلش استور هم گذاشتم و عملیات بارگذاری رو گفتم. حالا دارم اشتباه می‌نویسم فارسیشو از دقت نکنم. about create یا اینجا این در واقع بحث استور رو رفتم کپی کردم از یه جای دیگه ای، از توی صفحه دیگه که داشتم اومدم قرار دادم. خب این فلش در واقع سشن میاد صفر میشه و اگر خروجی اوکی باشه نمایش کنه. چیز سختی نیست دیگه، اینا رو سریع بزنیم بره. میذارم 16 فرض کنم، میذارم مثلا میام اینجا عوض میکنم میذارم 50، بعد به خیال خودم که در واقع اجازه میده نخواهد داد ولی خب من میذارم
اینجا 32. الان بخوام برم بالا میره بالا، ببینید بالا 40 دیگه نمیره چون من محدودش کردم. من میگم 32 رنگت بیاد بره بشه این رنگی، رنگ جیغ. این هم بریم کپی کنیم، حسش نیست، بنویسیم و سابمیت رو میزنیم. عملیات درست انجام شد. میام اینجا 32 این هم رنگتونه، این رنگتونه میبینی با شارپ در واقع قرار گرفته. این هم لورنسو به این صورت. میتونی به چند دیگه قرار بدی. آره بیا مثلا اینو بکن این سری این پایین‌تر 16 نمیاد، حواسم نیست. 25 یه دیگه رنگ قرار بدیم، یه رنگ این هم باله. همین از نکنیم و این هم کنترل بی سابمیت و این هم قرار گرفت. میام اینجا به این شکل. خب بریم مرحله بعدیش رو انجام بدیم که شو ایندکس رو از این حرف.